سلام، دکتر عرفان امینی هستم، متخصص پاتولوژی دهان و فک و صورت، استادیار دانشکده دندانپزشکی. پاتولوژی قطعی ترین روش تشخیص بیماری هاست. فرض کنید یک زخم داخل دهان شماست. پاتولوژی به شما میگه که چرا به وجود اومده. روش درست درمان رو مشخص میکنه، به شما میگه که درمان چقدر طول میکشه و نتیجه درمان چه خواهد شد. کسانی که در مرکز درمانی تیزبین به ما مراجعه میکنن افرادی هستند که متوجه به وجود آمدن یک ضایعه و یا عارضه‌ای در ناحیه سر و گردن شدن و ما در این مرکز به صورت تخصصی روی علت به وجود آمدن این ضایعه مطالعه، بررسی و آزمایش میکنیم و در نتیجه میتونیم مسیر درست درمانشون رو مشخص کنیم. به عنوان یک هشدار علمی و تجربی میخوام از شما خواهش کنم که هر تغییری و ضایعه‌ای در ناحیه سر و گردن رو جدی بگیرید. چرا که با مراجعه در مراحل اولیه ایجاد ضایعه میتونید از عوارض احتمالی بعدی جلوگیری بکنید. پروسه درمان بسیار کوتاه‌تر میشه و درمان شما موفقیت بالاتری خواهد داشت. افرادی که ریسک بالاتری برای ایجاد بدخیمی ها دارن، بالاخص کسانی که مصرف سیگار دارن، کسانی که الکل مصرف میکنن و یا افرادی که مسن هستن، ما بهشون توصیه میکنیم که حتما معاینات دوره‌ای انجام بدن برای اینکه کوچکترین تغییری رو بتونیم در مراحل اولیه شناسایی کنیم و درمان قطعی رو انجام بدیم. به این صورت میتونیم از عوارض جدی جلوگیری کنیم و مانع از ایجاد اتفاقات بد برای اون افراد بشیم. بعد از اینکه نمونه به دست ما میرسه، در اولین مرحله ما یه توصیف ماکروسکوپی یا ظاهری از نمونه رو انجام میدیم. میخوایم ببینیم که ابعاد نمونه به چه شکل، رنگش، قوامش و مسائل دیگه‌ای که در رابطه با نمای کلی نمونه هست باید توصیف بشه و رکورد بشه. بعد از اون بر حسب اینکه ضایعه قرار بوده که چه چیزی باشه و چه تشخیص بالینی باشه، ما میایم قسمت‌هایی رو که میخوایم انتخاب کنیم برای برش بافت و تهیه لام از نمونه جدا میکنیم و بعد از اون قسمت انتخاب شده رو در داخل ظرف‌های مخصوص قرار میدیم و میره برای مراحل بعدی که تبدیل به لام بشه در واقع. و در تمام این مراحل هر نمونه ما یک شماره منحصر به فرد داره که باعث میشه که از نمونه‌های دیگه تمایز داده بشه. در آزمایشگاه تیزبین ما از تشخیص تا هدایت در مسیر درمان همراه شما هستیم.